بازاریابی موتور جستجو در کنار بازاریابی محتوا دو ابزار اصلی ما توی دیجیتال مارکتینگ هستن. با بازاریابی موتور جستجو یا SEM میتونیم توی گوگل به نوعی سرمایه گذاری بکنیم و همیشه مخاطب جدید و هدفمند جذب کسب و کارمون کنیم. اما قبل از بازاریابی باید یکم با ماهیت و ساختار خود موتور جستجو آشنا بشیم و ببینیم که موتور جستجو دقیقاً داره چی کار میکنه. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو نگاه میکنید و ویدیو رو لایک میکنید. بریم سراغ این داستان. خب توی این قسمت میخوایم بریم سراغ بازاریابی موتور جستجو یا سرچ انجین مارکتینگ یا به اختصار SEM که یکی از زیرشاخه‌های اصلی دیجیتال مارکتینگه. توی قسمت مربوط به خود دیجیتال مارکتینگ که قبلا در موردش ویدیو ساختم و توضیح دادم، زیرشاخه‌های اون رو معرفی کردم و گفتم که بازاریابی اینترنتی، بازاریابی محتوا، بازاریابی موتور جستجو، بازاریابی ایمیلی و بازاریابی رسانه‌های اجتماعی زیرشاخه‌های اصلی دیجیتال مارکتینگ هستن که ما با استفاده از اونا می‌خوایم به هدف‌های اصلی کسب و کارمون توی مارکتینگ برسیم. در واقع می‌خوایم مارکتینگ بکنیم، می‌خوایم بازاریابی بکنیم که به اون هدف‌ها برسیم. هدف‌ها چی بودن؟ فروش در کوتاه مدت و برندسازی در بلند مدت. توی فضای آنلاینی که هستیم، موتورهای جستجو نقش خیلی مهمی توی بازاریابی ما دارن و میتونن خیلی به ما کمک بکنن. اول از همه چیز بیایم ببینیم که موتورهای جستجو یا سرچ انجین ها چقدر دارن استفاده میشن و آیا همچنان با وجود سوشال مدیا ابزاری برای پیدا کردن مخاطب جدید، ابزاری برای پیدا کردن سرنخ فروش یا لید هستن یا نه. گوگل همچنان پربازدیدترین سایت توی دنیاست. گوگل یک سرچ انجین، یک موتور جستجو خیلی شناخته شده است که بیشترین سهم بازار رو نسبت به همه سرچ انجین ها داره. بیشتر از 92% سهم بازار موتورهای جستجو متعلق به گوگل است. یه نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که توی هر ثانیه‌ای که داره میگذره حدود 100,000 سرچ داره توی گوگل انجام میشه و در یک روز میشه حدود 8.5 میلیارد سرچ. این آمارها نشون میده که موتورهای جستجو همچنان ابزاری برای پیدا کردن سایت‌ها، پیدا کردن موضوعات و پاسخ به سوالات مختلف هستن و همچنان دارن استفاده میشن. وقتی ما یک چیزی رو سرچ میکنیم، سایت‌های مختلف رو توی صفحه نتایج موتور جستجو یا Search Engine Result Page یا به اختصار SERP میبینیم. کاربرا همچنان دنبال پیدا کردن جوابهاشون توی سایت‌های مختلف هستن و ما برای اینکه بتونیم توی موتورهای جستجو توی گوگل مثلا بیایم دیده بشیم، باید یک سری چیزها رو باهاشون آشنا بشیم. یک سری موارد هست که باید بشناسیم و تمرین بکنیم تا بتونیم سایت خودمون رو توی گوگل توی یک سری کلمه کلیدی که داره سرچ میشه توی صفحه نتایج بالا نشون بدیم و کاری کنیم که کسی درباره اون کلمه کلیدی سرچ کرد اول بیاد توی سایت ما و با کسب و کار ما آشنا بشه. برای این کار باید بیایم با ماهیت خود موتورهای جستجو توی اولین مرحله آشنا بشیم. ساختار اصلی موتورهای جستجو رو ما میتونیم توی 3 بخش خلاصه کنیم. بخش اولش مربوط به شناسایی محتوا توسط خزنده ها یا کرالر های موتورهای جستجو میشه. اونا میرن محتوا رو پیدا میکنن بر اساس سایت مپ ها، بر اساس لینک ها، بر اساس URL هایی که توی اینترنت داره ساخته میشه. این خزنده ها کارشون اینه که برن اینا رو پیدا بکنن. در واقع سرورها و دیتا هایی که دارن آنلاین میشن رو جمع آوری میکنن و توی فاز دوم اونا رو دسته‌بندی و فهرست بندی میکنن. فهرست بندی کردن یا ایندکس کردن. حالا اون خزنده ها وقتی اون دیتا رو پیدا کردن باید بتونن اون رو کنار هم توی یک چارچوب مشخص قرار بدن. توی اپیزود 120 پادکست فوربو که درباره داستان یاهو بود که توی اپ‌های پخش پادکست مثل کست باکس و اسپاتیفای، اپل پادکست میتونید پیداش بکنید، من اونجا گفتم که یاهو داشت کار ایندکس کردن رو انجام میداد. یعنی موتور جستجو قبل از گوگل نساخته بود. یه سری سایت‌ها رو پیدا کرده بودن و اومده بودن فقط اونا رو لیست کرده بودن، اونا رو فهرست کرده بودن. اما کاری که موتور جستجو میکنه، کاری که موتورهای جستجو در واقع انجام میدن، یه چیزی فراتر از ایندکس کردنه و به ما قابلیت سرچ کردن میدن. یک نرم افزاری دارن که توش میشه سایت‌ها رو بالا پایین کرد و چیزی که در واقع دنبالش هستیم و بتونیم از طریق اون پیدا بکنیم. پس توی فاز سوم نرم افزار موتور جستجو رو داریم. چیزی مثل گوگل، آدما میرن توش، یک سرچ بار خیلی ساده‌ای داره، کلمه کلیدی که میخوان رو سرچ میکنن و یک سری سایت‌ها رو پیدا میکنن و میبینن.
یه نکته خیلی خیلی مهمی که توی بحث بهینه‌سازی و بازاریابی موتور جستجو باید بدونیم اینه که موتورهای جستجو هم خودشون یک کسب و کارن. میخوان کاربرها رو بیشتر توی خودشون نگه دارن. میخوان سعی بکنن که کاربرها اول به سراغ اونا برن برای پیدا کردن موضوعات مختلف. پس باید کاری بکنن که نتایجی باشه که کاربرها واقعا انتظارش رو دارن، واقعا بهش نیاز دارن. به همین خاطر با استفاده از یک سری الگوریتم هایی سعی میکنن که نتایج رو بهینه بکنن، سعی میکنن این نتایج رو شخصی سازی بکنن و گوگل هم یکی از پیشروترین اونا توی این زمینه هست و با الگوریتم هایی که داشته تا حالا تونسته در واقع سر و سامون خوبی به صفحه نتایج موتور جستجو یا همون سرپ بده و فقط یک سری سایت پربازدید و یک سری سایت معروف و قدیمی رو بالا نیاره. الان میخوام درباره 2 تا از الگوریتم‌های خیلی مهمی که توی موتورهای جستجو هستن توضیح بدم و بگم که چطوری دارن نتایج رو بهتر از قبل میکنن. اگر شما چیزی رو توی گوگل سرچ بکنید و گوگل توی نتیجه اول تا سوم بیاد یک سری سایت رو به شما نشون بده که وقتی توشون میرید اون چیزی که میخواستید ببینید رو نبینید و پیدا نکنید، ممکنه اعتمادتون رو نسبت به گوگل از دست بدید. بگید که گوگل داره سایت‌هایی رو به من نشون میده و اون چیزی رو داره به من نشون میده که من نمیخوام، در واقع اون چیزی که میخواستم توش نیست و شاید برید سراغ موتورهای جستجوی دیگه. به همین خاطر هم گوگل هم بقیه موتورهای جستجو سعی میکنند با آپدیت کردن و انتشار الگوریتم‌های جدید نتایج جستجوشون رو بهتر کنن. یکی از الگوریتم‌های مهم گوگل که توی سال 2011 معرفی شد، الگوریتم پاندا بود که هدف اصلیش ارتقای کیفیت محتوای سایت‌ها بود. یکی از چیزهایی که اون زمان خیلی رایج بود، کپی کردن دیتا بود. کپی کردن اطلاعات از یک سایت به سایت دیگه. مثلا یک سایت خبری محتوایی رو منتشر میکرد و یک سایت دیگه میرفت همون محتوا رو کپی میکرد و میذاشت توی سایتش. شما وقتی دارید کپی میکنید میتونید فقط از یک سایت کپی نکنید دیگه، میتونید از 10 تا سایت برید کپی بکنید و انگار دیتای بیشتری دارید و گوگل میومد قبلا اونا رو بالاتر نشون میداد. اومد توی این الگوریتم این ساختار رو عوض کرد و از محتوای کپی و محتواهایی که کوتاه بودن یا اطلاعات کافی نبودن یا فقط یک سری صفحه جدید بودن که ساخته شده بودن، اومد در واقع با این الگوریتم وزن اونا رو کم کرد و رتبه هاشون رو پایین آورد. بعد از الگوریتم پاندا، الگوریتم پنگوئن اومد. اون سایتایی که داشتن کپی می‌کردن، اون سایتایی که محتوای بی‌کیفیت و کوتاه و محتوای به درد نخور در واقع منتشر می‌کردن، بعد از اینکه دیدن گوگل بهشون اعتبار نمیده و دارن رتبه نمیگیرن، رفتن سراغ یک راه دیگه. اومدن با لینک سازی اسپم اعتبار خودشون رو آوردن بالاتر. یکی از پارامترهایی که گوگل برای اعتبار دادن به سایت‌ها استفاده می‌کرد این بود که نگاه می‌کرد ببینه اون سایت چقدر لینک داره، چقدر سایت‌های دیگه بهش لینک دادن. لینک دادن روشی برای اینه که متوجه بشیم یک سایت چقدر اعتبار داره. مثلا شما فرض کنید ویکی‌پدیا با این همه مقاله‌ای که داره، سایت‌های مختلف توی مطالبشون میان در واقع به ویکی‌پدیا ارجاع میدن و جزء منابعشون معرفیش میکنن و بهش لینک میدن. این نشون میده که ویکی‌پدیا چقدر غنیه، چقدر سایت خوبیه که این همه بهش لینک دادن. سایتایی که محتوای بی‌کیفیت داشتن سعی می‌کردن با لینک سازی اسپم، اینکه مثلا برن توی سایت‌های مختلف، توی انجمن‌های مختلف، توی بلاگ‌های فیک لینک به سایت خودشون بدن، اینطوری سعی می‌کردن که اعتبار خودشون رو بالا نگه دارن. الگوریتم پنگوئن اومد جلوی این رو هم گرفت و در واقع متوجه لینک‌های غیر عادی و غیر طبیعی سایت‌ها شد. سایتی که مثلا 1 سال فعالیت کرده نمیتونه 10,000 تا لینک داشته باشه و این نشون دهنده این بود که اون لینک‌ها رو به شکل غیر طبیعی و غیر عادی ساخته. یکی دیگه از کارهایی که باز سایت‌ها انجام میدادن این بود که میومدن اون کلمه کلیدی که کاربر دربارش سرچ کرده رو توی صفحه‌شون به شکل اسپم پشت سر هم قرار میدادن. جاهای مختلف اون رو میذاشتن یا اصلا میومدن رنگش رو سفید میکردن که مثلا با رنگ بک‌گراندشون یکی بشه و اصلا دیده هم نشه. ولی از لحاظ تکنیکی توی صفحه چند بار مثلا میومدن اسم طراحی سایت رو مینوشتن، سایت طراحی سایت، مثلا طراحی سایت فلان، طراحی اون، طراحی این، و پشت سر هم اینو توی سایتشون میآوردن. الگوریتم پنگوئن اومد در واقع این رو هم شناسایی کرد و سایتایی که داشتن به این شکل اعتبار میگرفتن جلوی رتبهشون رو گرفت. گوگل باز هم با انتشار الگوریتم‌های مختلف، با ساختن و فعال کردن الگوریتم‌های مختلف سعی کرده که دیتا رو باز بهتر بکنه، در صفحه نتایج خودش رو بهتر بکنه. یکی از کارهای خوبی که تو این مدت انجام داده، شخصی سازی نتایج موتور جستجوه.
که توی سالهای اخیر خیلی بیشتر از قبل داریم نتیجهش رو میبینیم. الان دیگه ما چیزی به اسم رتبه قطعی گوگل نداریم. قبلا اینطوری بود که مثلا روی کلمه کلیدی همون طراحی سایت که گفتم یه سایتی میومد رتبه 1 قرار میگرفت. هر جای دنیا شما طراحی سایت رو سرچ میکردید اون سایت رتبه 1 بود. ولی الان دیگه اینطوری نیست. الان بر اساس تاریخچه سرچ شما، بر اساس رفتاری که شما با سایت ها نشون دادید، نتایج میتونه متفاوت باشه. بر اساس لوکیشنی که توش هستید هم میتونه نتایج فرق بکنه. کلا بر اساس دیتا و کوکی هایی که گوگل داره میاد در واقع رفتار شما رو آنالیز میکنه و نتایج شخصی سازی شده ای رو به شما نشون میده و یک سایت ممکنه برای شما رتبه 1 باشه، برای دوستتون رتبه 3 باشه، برای من رتبه 5 باشه. این اتفاقی که الان توی موتورهای جستجو مخصوصا گوگل داره میفته و ما رتبه ثابت و قطعی نداریم و بر اساس دیوایس، بر اساس آی پی، بر اساس لوکیشن، بر اساس تاریخچه سرچ شما ممکنه در واقع نتایج بالا پایین بشه. مثلا رفتار شما رو میتونه متوجه بشه گوگل و اگر شما وقتی درباره یک موضوعی سرچ میکنید همیشه برید توی صفحه ویکی‌پدیای اون دنبال اطلاعات خودتون بگردید، گوگل بعد یه مدت متوجه میشه که شما دنبال ویکی‌پدیا هستید و از این به بعد سرچایی که انجام بدید ویکی‌پدیا رو در واقع میاد بالاتر به شما نشون میده. درسته که ما رتبه 1 قطعی نداریم، رتبه 10 قطعی نداریم، ولی اگر توی سایتمون یک سری موارد رو رعایت کرده باشیم میتونیم حداقل انتظار داشته باشیم که توی صفحه اول قرار بگیریم. برای اینکه بدونیم چطوری میتونیم سایتمون رو بهینه بکنیم، باید با بهینه سازی موتور جستجو یا Search Engine Optimization آشنا بشیم. این قسمت درباره ماهیت خود موتور جستجو بود و توی قسمت‌های بعدی فوربو من درباره Search Engine Optimization یا SEO یا SEO و همینطور تبلیغات گوگل و موتور جستجوی همون PPC صحبت میکنم. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید و به دوستانتون هم اون رو معرفی بکنید.